باید برگردیم به اون دوران، برگردیم به بسیجیایی که واقعا چیکار کردن که بسیجی شدن، نه الان. اون موقع رو من دارم میگم. چطور یک بسیجی یا یک سپاهی که اون موقع یا یک سرباز ارتشی فرقی نمیکنه، من نوکر همشونم هستم، چرا مدت زمانی که میدونست که نارنجک هستش اونجا، میم هستش، میپرید روی اون و میدونست که شاید اصلا بر نمیگرده حتی بچه‌شو ببینه، مادرشو ببینه. فداکاری، ما باید ببینیم فداکاری و از خودگذشتگی رو باید یاد بدیم به بچه‌مون. گذشت خیلی چیز خوبیه. روح الله پیاده شد که اونا رو نصیحت بکنه، ولی اونا سوء استفاده کردن از اخلاق نر. ببین دو تا چیز هستش روبرو هستش اینجا. علی جان من یه چیزی میخواد نصیحت بکنه، اون میخواد بزنه. چرا باید وقتمون تموم شده، ولی علی جان، من، خود تو، همه آدمایی که توی مملکت دارن نفس میکشن، مدیر، مسئول، دولت، این ارگان، اون هممون مقصریم در به وجود آوردن یک قاتل 18 ساله. این شک نکنیم. تکلیف من چی میشه؟ من حرفم اینه، گوش کنید دقیقاً. حرف من اینه که ما بعد از اینکه اتفاق میفته همه میخوایم تقصیر گردن همدیگه بندازیم. پس روله که سالم زندگی کرد حقش چی میشه؟ اون که عزیز مردمه. تو امروز از خط میای که تو شهرستان براش برگزار می‌کردن. من 1 ساعت پیش از کرمانشاه اومدم. ما هم مثل تو داغدار شدیم. واقعا محبت کردن. چه مردمان خوبی. جا داری که از تمام مردم ایران، مردم با غیرت و با عزتمون، مردم خوب استان البرز، مخصوصا کرج خودمون، که واقعا تنهامون نذاشتن، توی تجهیز جنازه بالای 1 میلیون خورده حضور داشتن و ثابت کردن که چقدر پهلواناشون رو دوست دارن. من دست همشون رو میبوسم. به خدا قسم 1 عمر نوکری در خونه این عزیزانو بکنم بازم کمه. علی جان خیلی ممنونم. خیلی متشکرم. ممنونم. تشکر میکنم از برنامه. خیلی ممنونم ازت. خواهش میکنم بفرمایید.